8 ژوئن هر سال به عنوان روز جهانی اقیانوس جهت کمک به اتحاد جهان برای اقدامات حفاظتی اقیانوس‌ها گرامی داشته می‌شود. اقیانوس‌ها که بیش از 70% زمین را پوشانده‌اند، نه تنها دست کم 50% از اکسیژن سیاره زمین را تولید می‌کنند، بلکه عامل اصلی تغییرات آب و هوایی، تامین کننده آب باران و آب آشامیدنی و جذب کننده گاز کربونیک برای کنترل دمای زمین نیز هستند. همچنین بیشترین تنوع زیستی زمین را در خود جای دادند. بیش از 90% گرمای اضافی ناشی از گرمایش جهانی توسط اقیانوس‌ها جذب می‌شود. پدیده‌ای که منجر به گرم شدن لایه‌های عمیق‌تر، تضعیف جریان‌های دریایی، طوفان‌های شدیدتر، افزایش سطح دریا و تخریب زیستگاه‌های دریایی شده است. این واقعیت نشان می‌دهد که اقیانوس‌ها نه تنها قربانی بحران اقلیمی‌اند، بلکه در خط مقدم مقابله با آن نیز قرار دارند. خطی که اکنون به شدت در حال فروپاشی است. از نظر اقتصادی نیز اقیانوس‌ها برای انسان‌ها پر اهمیتند. تخمین زده می شود که تا سال 2030 حدود 40 میلیون نفر در صنایع وابسته به اقیانوس‌ها مشغول به کار شوند. تخمین‌ها نشان می‌دهد که انسان عامل 80% آلودگی اقیانوس‌ها بوده و این آلودگی و اسیدی شدن آنها عملکرد اکوسیستم‌ها و تنوع زیستی را به شدت مختل کرده است. امروزه 90% از جمعیت ماهی‌های بزرگ کاهش یافته و 50% از صخره‌های مرجانی تخریب شده‌اند. با این حال در حضور صاحبان زور و زر و تزویر که هدفشان سود و قدرت بیشتر است و درکی از هویت اینتر یونیورسال انسان ندارند، نمیتوان امیدی به نجات انسان و محیط زیست داشت. نمونه بارز چنین رویکردی حاکمان جمهوری اسلامی هستند که با قراردادهای ننگین در بدبستانهای سیاسی با کشورهای حامی خود بستر تاراج منابع دریای خزر، دریای عمان و خلیج فارس را فراهم کردند و با سوء مدیریت و عدم آگاه سازی موجب تخریب داخلی این منابع طبیعی نیز شده اند. سازمان صلح طاهری تنها راه نجات را تحقق مانیفست رنسانس ایران آزاد می‌داند. الگویی برای مردم سالاری و نفی بردهداری‌های سنتی، سیاسی و مدرن برخاسته از حاکمیت انسان بر انسان. در این تفکر زمین متعلق به مردم است و منابع آن سرمایه‌های ملی و جهانی آنان به شمار می‌آید. این منابع باید ملی اعلام شده و دست سوداگران از آنها کوتاه گردد. تنها با مردم سالاری و نظارت مردمی بر مدیریت تخصصی در جوامع میتوان به حقوق بشر، آگاهی بخشی عمومی و همیاری جهانی برای حفظ محیط زیست، کنترل بهره برداری از منابع طبیعی و مهار آلودگی‌های زیست محیطی دست یافت و راهی برای بازگرداندن تعادل به اقیانوس‌ها یافت.